سوره یوسف جزء 13 آیه 104 تا 111. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. و تو بر این دعوت از آنها پاداشی نمی طلبی، آن جز پندی برای جهانیان نیست. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. و چه بسا نشانه ای در آسمان ها و زمین وجود دارد که آنها از کنارش می گذرند و از آن روی می گردانند. و ما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون. و بیشتر آنها به خداوند ایمان نمی آورند مگر اینکه آنان مشرکند. اف امنوا ان تأتیهم غاشیت من عذاب الله او تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. آیا ایمن هستند از اینکه عذاب فراگیری از سوی خدا به سراغ آنها بیاید یا ناگهان قیامت به سراغشان آید در حالی که آنان بیخبرند؟ قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين. ای پیامبر بگو این راه من است، من با بصیرت کامل به سوی خدا دعوت می کنم و کسانی که از من پیروی کردند نیز چنین می کنند و خداوند پاک و منزه است و من از مشرکان نیستم. و ما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحی الیهم من اهل القرى أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا أَفَلَا تَعْقِلُونَ. فما پیش از تو نفرستادیم جز مردمی از اهل قریه ها که به آنها وحی می کردیم، آیا مشرکان در زمین سیر نکردند تا ببینند عاقبت کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بود؟ و یقیناً سرای آخرت برای کسانی که پرهیزگاری کردند بهتر است، آیا نمی اندیشید؟ حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد باسنا عن القوم المجرمين. کافران پیوسته به انکار خود ادامه دادند تا آنگاه که پیامبران از قومشان ناامید شدند و مردم پنداشتند که به آنها دروغ گفته شده است، در این هنگام یاری ما به سراغشان آمد، پس هر کس را که خواستیم نجات یافت و عذاب ما از قوم گناهکار باز نخواهد گشت.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. یقینا در داستانهایشان عبرتی برای خردمندان است، این قرآن سخنی نبود که به دروغ بافته شود، بلکه تصدیق کننده کتاب هایی است که پیش از آن است و بیان کننده هر چیز است و هدایت و رحمت برای گروهی است که ایمان می آورند.